آرمان آچه هجوم آورده دشمن بر سری ما، سحرگاهان زی پشت سنگری ما، به ده و سرحدی وادی واروخ ربود چندین جوان ها از بری ما. به حفظ مرگ به کوه و پشته گردید، زی زخمی تیر به خون آغشته گردید، زی تیری دشمنی ملعون خونخوار مراد بکم عزیزم کشته گردید. لباسی مردی حربی را به تن کرد، فدا جان جوان بهر وطن کرد. برای جامعه دامادی خیش به تن پیراهن گل کفن کرد. جوان مرد بود همه را یاری میکرد، به مادر دائما غمخواری میکرد. زی مرگش بیخبر بیچاره مادر، برای توی او بازاری میکرد. صدای گوش مادر صدا داد، خبر بر جان مادر مقتدا داد. شنید اخباری ناهنگامی فرزند، زی قلبش آرزوهایش را رها داد. تکان بیچاره مادر خورد زی جایش، شیطابان رفت لرزان دست و پایش. بدیده روی حولی خیش و دوستان، گلوگی گشته بود از غم صدایش. خداوندا لایق از ستوده، در جنت شهیدان را کشاده. ولی بیچاره مادر زار و حیران، نمیدانست جگربندش چی شده. بیاوردند تابوتی جوان را، دلیری مرزبانی قهرمان را. بری تابوت همه دوستان گرفته، فرا ماتم زمین و آسمان را. چونین شد دوستان انجام کارش، بگردید خشک به 26 بهارش. برای تابوتش لختی دل افشان، فداده مادری افگار زارش. چو مادر زار می نالید به یادش، خدایا تو رسی بر آه و دادش. همه یار و رفیق و دوستانش، کنون گریان نمودن خیر بادش. ودا شیربچه سرسانی آچه، به خون آغشته سرگردانی آچه. ندیدن و چشیده شهد عمره، گلی نشکفته آرمانی آچه. ودا شیربچه آرمانی آچه، دلیل رادمند و شانی آچه. سپر کردی به میهن سینه ات را، عزیز و قوت و درمانی آچه. امید از درگاه الله مانده، زی ختم خدمتش 4 ماه مانده. شهید جاویدان گشته مراد بیگ، دو چشمی مادرش در راه مانده. قلم بنوشته تقدیری کمی او، که مادر خون میخورد از غمی او. به جای توی و شادی و سرورش، همه جمع آمدن در ماتمی او. برفته تشنه خشکیده لبانت، بمیرم ای پسر در گفته هایت. زی خون دل نوشته هر سخن را، به آب دیده اسمت تقوایش.